احتمالاً تا الان فکر می‌کردیم مردم میرفتن شکار و زنا تو غار بچه‌داری می‌کردن، ولی توی این ویدیو میخوام یک مقاله علمی به زبان ساده، مختصر، مفید برات بخونم که بدونی اصلا همچین چیزی صحت نداره و یافته‌های علمی جدید همچین نظری رو نقض میکنه. تا آخر این ویدیو با من همراه باش. بچه‌ها این ویدیو خیلی سفارشیه و ضرب العجلی و با کمترین ادیت ممکنه دارم میذارمش توی یوتیوبم، چون شما توی اینستاگرام از من خواسته بودین، توی اینستاگرام، تلگرام و توی یوتیوب، که این مقاله رو من امروز براتون مختصر و مفید توی یه ویدیو براتون بگم. پس با من همراه باشید. فقط این نکته‌ای که هست اینه که من از روی لپتاپ الان اطلاعات براتون میخونم که یه وقت جایی صحبتام اطلاعات غلط نداشته باشه. هر چیزی که نیاز به نقشه و عکس و جدول داشته باشه خودم موقع ادیت توی ویدیو براتون میذارم. خب میام از اول این ویدیو براتون بخونم. متن انگلیسی و لینک متن انگلیسی مقاله رو هم توی کانال تلگرامم و هم توی دیسکریپشن براتون میذارم. هر کسی که خواست اطلاعات تکمیلی به دست بیاره، رفرنس ها رو بخونه یا با زبان اصل چک کنه، میتونه به اون لینک مراجعه کنه. من قرار نیست مقاله رو براتون روخونی کنم. من فقط قراره که فرازهاش رو و جاهایش که نکته مهم داره رو مختصر مفید براتون بگم. در نتیجه سمت لینک انگلیسیش هم نرفتین، همچین چیز خاصی از دست ندادین، چون این ویدیو کامله. بچه‌ها شاید یه جاهای اسمای تخصصی داشته باشه من اشتباه بخونم، به بزرگی خودتون ببخشید. خب بیایم با این نکته شروع بکنیم که اون تصورات ما از نقش‌های جنسیتی جهان شمول یک تصور اشتباهه و با این مقاله میخوام بهتون ثابت کنم. نقش‌های سنتی جنسیتی در جوامع شکارچی گردآورنده غلط بوده. برای مدت طولانی تصور این بود که زنان در این جوامع جمع‌آوری غذا می‌کردن و مردم می‌رفتن شکار. اما شواهد جدید چیز دیگه‌ای رو نشون میده. منظورم از شواهد جدید چیه؟ زنانی با ابزار جنگی توی یه سری قبرهای باستانی در سراسر جهان شناسایی شدن. مثلا یه زن 9000 ساله توی پرو هست که توی گور با ابزار شکار حیوانات بزرگ، خرگوش و مرغ و اینا نه، با ابزار شکار حیوانات بزرگ جسدش پیدا شده. یه مورد دیگه یه زن وایکینگه که توی سوئد، اونم با سلاح جنگی به خاک سپرده شده. من توی ویدئوی زنان نامرئی به این کیس پرداخته بودم که این زن تا 100 و خورده سال تصور میکردن که اسکلت یک مرده، با اینکه ویژگی های اسکلت یک زن و یک مرد خیلی واضحه. اگر فقط به لگن اون اسکلت نگاه میکردن مشخص بود که جسد یک زنه، ولی خب چون آلات جنگی کنارش بوده تصور میشده که یک مرده و بعداً بود که فهمیدن اوه اشتباه زدیم. که در این زمینه ویدئوی زنان نامرئی رو خیلی بدون پیشنهاد میکنم ببینین، توی کارت های بالا و توی دیسکریپشن براتون میذارمش. مورد بعدی 4 زن که نمیدونم سکایی تلفظ صحیحش چیه رو نمیدونم، ولی این 4 تا زن توی گوری که پیدا شده با سلاح و تجهیزات جنگی جسدشون پیدا شده. یکی دیگه از یافته‌های این مقاله اینه که زنان تا 50% از شکارچیان حیوانات بزرگ در دوران پیش تاریخ آمریکا رو تشکیل میدادن. خلاصه که میخواد مقاله به این نتیجه برسه که زنان نقش بسیاری توی جنگ و شکار داشتن. برخلاف چیزی که قبلا تصور میکردیم، تعصبات جنسیتی باعث شده که ما خیلی وقتا این شواهد تابلو رو متوجه نشیم، مثل اون مورد زن سوئدی که بهتون گفتم. و خب این مقاله رسما داره اون دیدگاه سنتی در مورد شکار یا اصلا در مورد نقش‌های جنسیتی در جوامع انسانی رو کلاً با بولدوزر از روش رد میشه دیگه، و میخواد بگه که کلاً زنان در شکار و جنگ و اینا مشارکت داشتن، خوبم مشارکت داشتن و تنوع شیوه های مشارکتشون هم بالا بوده. در ادامه مقاله بهش میپردازم. این یافته ها نشون میده که نقشه جنسیتی در جوامع گذشته سیالتر و متنوع‌تر بوده. یه سری حکایات متعددی هم از زنان شکارچی و جنگجو در سراسر جهان وجود داره که این شواهد نشون میده که خشونت فقط یک ویژگی و امر مردانه نبوده و زنان در طول تاریخ از این درگیری‌ها و شهرت‌ها هم برای خودشون داشتن. سلام،
من سایه هستم. اینجا چنل با من مطالعه کنه، چنلی که در اون کتاب معرفی و نقد و بررسی میکنم. اگر تا اینجای ویدیو خوشت اومده از سبک کارم و صحبت و موضوعاتی که مطرح میکنم، چنل رو سابسکرایب و ویدیو رو لایک کن، برام کامنت بذار. با این کارت کمک میکنی که یوتیوب ویدیوهای منو به افراد بیشتری ساجست بکنه، برای منم دلگرمیه و اینجوری میتونم محتوای با کیفیت تری براتون بسازم. پس اصلا کار سختی نیست. ممنون میشم که از من و چنل و فعالیتام حمایت کنید. خب این تیکه یه مقدار به توضیح احتیاج داره. اول از رو میخونم بعد توضیحش میدم. پژوهشگران با بررسی دفن‌های انسانی از مکان‌ها و زمان‌های مختلف سعی کردن که جوامع انسانی رو توی دوره‌های مختلف زمین‌شناسی بشناسن. یکی از موضوعات مهمی که مورد بررسی قرار گرفته نقش و تقسیم کاره. یعنی نقش تقسیم کار و اینکه این تقسیم کار مبتنی بر جنس بوده، جنسیتی بوده، چجوری بوده. حالا ممکنه بگی که این جنس و جنسیت این وسط چه ربطی داره؟ ببینید ما یک جنس داریم، یک جنسیت داریم. جنس سکس بیولوژیکه، بیولوژیکال سکس. من نرم، من ماده‌ام، من به اینا جنسیم، من تخمدون دارم، من این هورمونا در من ترشح میشه، من کروموزومم XX یا XY. اینا ویژگی‌های وابسته به جنس هستن، سکس. ولی ما یک جنسیت داریم، جندر، که این دوتا الزاماً با هم یکی نیستن. یه دوتا دایره رو تصور کنین، عکسش اینجا براتون میذارم، که یه بخشش با هم دیگه همپوشانی داره. این ارتباط جنس با جنسیته. توی جوامع مختلف اومدن یه سری تفکیک بندی انجام دادن. گفتن که خب انسان‌ها دو دسته جنسن عمدتاً. بر اساس این جنس یه سری نقش‌هایی براشون فرق میکنه. مرد قاعدتاً نمیتونه بزاد، یه چیزایی باید جدا کرد. اما به واسطه این تفاوت جنس یه دوتا تفاوت شأن اجتماعی هم قائل می شدن و بر اساس اون تفاوت نقش اجتماعی در جامعه رو هم به این انسان‌ها بر اساس جنسشون تحمیل می کردن. که حالا من با خوب و بدش کاری ندارم و فقط دارم میگم همچین اتفاقی می افتاده. بعد چه اتفاقی میفته؟ یه سری توقعاتی به وجود بیاد که زن چگونه باشد، مرد چگونه باشد، زن چه کار کند، مرد چه کار کند. اون توقعات، انتظارات، رفتارها و چیزایی که تو مربوط به جامعه است، مربوط به فرهنگ، مربوط به قانون، مذهب، چیزای این مدلیه و به انسان‌های نر و ماده اعمال می‌شده. اینا جزء کاتگوری جنسیته. خب جنس نیستن. جنسیت جنبه فرهنگی اجتماعی، جنس جنبه بیولوژیکه. مثلا من پریود میشم، مردا پریود نمیشن، من حامله میشم، مردا حامله نمیشن، یه همچین چیزی. پس تفاوت جنس و جنسیت رو متوجه شدیم. حالا توی جوامع اولیه یه سری وظایف توی ده، روستا، قبیله، هر گروه انسانی بوده که یه سری رو هم انسان‌های زن انجام میدادن، هم انسان‌های مرد. یه سری وظایف و کارها بوده که تفکیک می‌شده، زن‌ها این کارو بکنن، مردا این کارو بکنن. ولی این تفکیک سفت و سخت نبوده. این مقالم همینو میخواد بگه که این تفکیک سیال بوده. حالا تو اون تفکیکی که وجود داره مبتنی بر جنس دیگه، یعنی اون وظایف مبتنی بر جنس تفکیک می‌شده، اما جزء نقش‌های جنسیتی بودن. واسه همین توی متن اینجا مشخصاً از این عبارت استفاده کرده که sex specific gender rules. این اگر بعداً رفتین متن انگلیسی رو بخونین این عبارت اگه بهش برخوردین، برای همین داشتم این توضیحات رو میدادم که بدونین من دارم در مورد چی صحبت میکنم. خلاصه موضوع مهمی که مورد بررسی قرار گرفت نقش و تقسیم کار بر اساس جنسیت که تعیین شده بوده بر اساس ویژگی‌های زیستی، همون sex specific gender rules، یا همون جنسیت اجتماعی، نقشی که جامعه به فرد میده بوده. مهمترین تم این مقاله همچین چیزی بوده. حالا فرضیه پژوهش اینه که در بیشتر این جوامع از زنان نیز انتظار میرود که در شکار شرکت کنند. اگر این فرضیه درست باشد، تصورات قدیمی درباره نقش‌های جنسیتی در این جوامع به چالش کشیده خواهد شد. اومده و یه سری شواهد رو بیان کرده. اول از همه روش تحقیقش رو توضیح داده که حالا خیلی من وارد جزئیاتش نمیشم، خیلی کلی دارم میگم که یه دیتابیس بزرگی وجود داره، یه پایگاه داده خیلی بزرگی وجود داره به اسم The Place که
توی اینجا خب از طریق داده‌های مردم شناسی و چیزهای مختلف اطلاعات از این جوامع شکارچی گردآورنده وجود داشت. یک بخشی از تحقیق به استناد داده‌های این دیتابیس، یک بخشیش اومدن 391 جامعه شکارچی از سراسر جهان رو انتخاب کردن. نقشش رو اینجا نشونتون میدم. ولی همه این جوامع قاعدتاً مورد مطالعه قرار نگرفتن. یه نگاه کلی به تمام اینا انداختن و از بینشون 63 جامعه رو انتخاب کردن که کیس استادی خیلی دقیق برن روش مطالعه کنن این نقش‌های جنسیتی رو. بر اساس این یافته ها از این 63 جامعه 79% شواهدی از شکار زنان را نشان می‌دهد. 79% از این 63 جامعه 87%شون معیشت اصلشون از طریق شکار بوده، که یعنی اصل نون در آوردنشون از راه شکار بوده. تو همچین جوامعی زنان نه تنها بیشترین مشارکت در امر شکار رو دارن، بلکه خیلی برنامه ریزی میکنن براش. یعنی یه بخشی از شکارها هم هست که مثلا من دارم میرم برا خودم، یه حیوانی به من حمله میکنه، زرتی میزنم میکشمش. از این کارا هم داشتن، ولی وقتی دارم میگم شکار، منظور من شکار زنان با برنامه ریزی قبلیه. من نیزه‌امو برمیدارم، تورمو برمیدارم، دارم میرم شکار، نه که تصادفی بزنم یه حیوانی رو بکشم. بس این حواسمون باشه که اینا رو با هم دیگه قاطی نکنیم. 46% از جوامع شکارچی گردآورنده که زنان در آن شکار میکنند، یعنی 46% از اون 79%، حیوانات کوچیک رو شکار میکنن. 33%شون حیوانای بزرگ رو شکار میکنن. 50%شون با بچه میرن شکار، یعنی بچهشون هم دنبالشون هست و میرن شکار، نه اینکه بچه رو دایورت کنن کله یه نفر و خودشون تنها برن شکار. اگر بچه بتونه رو پاش راه بره با خودشون میبردنش شکار، چرا نبرنش؟ 13% از این جوامعی که زناشون میرفتن شکار، سگشون هم با خودشون میبردن. یعنی انقدر که احتمال داشته بچهشون هم با خودشون ببرن شکار، سگشون رو نمیبردن. اینم نکته خیلی جالبی بود برای من. همچنین زنان از طیف وسیعی از ابزارها و استراتژی‌ها برای شکار استفاده می‌کنند و نقش اساسی در آموزش‌های نسل بعدی شکارچیان را ایفا می‌کنند. حالا فهمیدین چرا بچه‌ها رو با خودشون می‌بردن شکار؟ مثل نمیدونم، حالا شاید مقایسه درسته نباشه، ولی شما اگه گربه، سگ یا یه حیوانی دیده باشین که بچه داشته باشه، دقت کرده باشین اون حیوان ماده شروع میکنه بچه‌ها شکار یاد دادن، تو سرش میزنه، باش کشتی میگیره که یاد بگیر دفاع کن. خب حالا ببین من چجوری خیس کردم میخوام برم شکار، تو هم اینجوری شکار کن. برای جامعه انسانی هم این قضیه واقعا وجود داشته. منظورم میشه که زنان استراتژی متنوع‌تری داشتن برای شکار. الان براتون توضیح میدم. زنان شکارچیان ماهری بودن، ابزار استراتژی‌های خودشونو داشتن که الزاماً این ابزاری که استفاده می‌کردن شبیه ابزار شکار آقایون نبوده. مثال، در میان آکا مشارکت زنان در شکار با تور ضروریه، در حالی که مشارکت مردان این گونه نیست. زنان آکتا از فیلیپین از طیف وسیعی از ابزارها برای شکار استفاده می‌کنند، در حالی که مردان آکتا به طور عمده به کمان و تیر و اینا تکیه می‌کنند. زنان آکا از انعطاف پذیری بالایی در شکار برخوردارند و از طیف وسیعی از ابزارها از جمله تور، نیزه، قمه و کمان استفاده می‌کنند. استراتژی متنوع منظورم چیه؟ اینکه با افراد متعدد میرفتن شکار، تایمای مختلف میرفتن شکار. مردها از استراتژی شکار کمتری برخوردار بودند، از تنوع ابزاری کمتری برخوردار بودند. زنان در شکار حیوانات خاص مانند پستانداران کوچک، پرندگان و اینها تخصص داشتن. با استفاده از روش‌های مختلف مثل تله گذاشتن، ردیابی و اینا، زنان تخصص داشتن توی این قبایل. جوامع مورد مطالعه، اون 63 جامعه رو من الان به ترتیب عکساشو دارم روی اسلایدها اینجا نشون میدم که اگر کسی خواست در مورد هر یک از این جوامع بره سرچ کنه، میتونه یه دقیقه پاز ویدیو رو بگیره، اسکرین شات بگیره و بعداً سر فرصت بره این اسما رو سرچ کنه. خب اینجاش قشنگه.
خب ما اینجا یه تعدادی اندروتیت باز زن ستیز آنتی فمینیست داریم که این بخش از برنامه رو با افتخار و عشق تقدیم این عزیزان میکنم. از روی متن میخونم برای اینم که مطمئن باشین سوء تفاهمی به وجود نمیاد. همزمان انگلیسیش هم روی مانیتور نشون میدم که دیگه برسونیم به دست اونی که باید. در این مطالعه بررسی کردیم که آیا روندهای شناخته شده از کار شکار غیر جنسیتی در سوابق باستان شناسی به دوره‌های مردم نگاری اخیر ادامه یافتند یا خیر. نمونه توصیفی ارائه شده در اینجا کافی است تا نتیجه گیری کنیم که زنان در جوامع شکارچی گردآورنده در سراسر جهان در دوره‌های اخیر نیز در شکار مشارکت دارند. این یافته با توجه به مورفولوژی و فیزیولوژی عمومی زنان منطقی است. این دوستانی که ذات زنانه است، بچه داری زنان ذاتن مهربون و اینا، این با عشق تقدیم به شماست. شیوع داده ها درباره شکار زنان به طور مستقیم با باور رایج که زنان صرفاً جمع‌آوری می‌کنند در حالی که مردان صرفاً شکار می‌کنند مخالف است. تقسیم کار جنسی ضمنی شکارچی گردآورنده نادرست است. با توجه به اینکه پارادایم دوگانه بر تفاسیر شواهد باستانشناسی تأثیر گذاشته که شامل اکراه برای تمایز ابزارهای پرتابی یافت شده در دفنهای زنان به عنوان ابزار شکار یا جنگ است، این مقاله نیز به دیگران می‌پیوندد و بر لزوم بازبینی شواهد باستانشناسی، بازنگری در شواهد مردم نگاری، پرسش از استفاده از دوگانه شکار و جمع‌آوری و تحلیل روایت کلی مرد شکارچی تاکید می‌کند. خب الان من اینه که خوندم چی بود به زبان ساده براتون بازش می‌کنم. همونطور که اول ویدیو اشاره کردم و همچنین توی ویدیوی زنان نامرئی، این کلیشه‌های جنسیتی و سوگیری که داریم، تصورات اشتباهی که داریم باعث شده که یه سری شواهد تاریخی تابلو که جلو رومونه رو نبینیم. اصلا تاریخ ولش کن، همین الان پخش زنده داره طرف اینجوری زندگی میکنه ولی ما این شواهد رو نمیبینیم و این مقاله داره تاکید میکنه، میگه که این یافته های علمی ما باز هم داره تاکید می‌ورزه که یک بازنگری روی این شواهد و مدارک و چیزایی که از قدیم الایام جمع کردیم انجام بدیم، چون ظاهراً آب قطعه و خیلی تر زدیم. داره میگه که با این پارادایم سنتی که زنها رو ما فقط جمع‌آوری کننده میوه و سبزیجات و دانه‌های خوردنی میدونستیم، مشارکتشون در شکار رو نادیده گرفتیم و برای اینکه توی مطالعات علمی بتونیم یک گام فراتر بزنیم و واقعاً در علم کاری به درد بخوری انجام بدیم، بعد این سوگیری ها رو بزنیم کنار و یک بازنگری داشته باشیم روی تمام یافته‌هایی که تا الان به دست آوردیم تا بالاخره درک کامل و بهتری داشته باشیم از نقش زنان در شکار و معیشت قبایل ابتدایی. همچنین میگه که ما همیشه به این قبایل میگفتیم شکارچی گردآورنده و همین اسمشون 2 پارت داره، خودش به اون بحث دوگانه جنسیتی که یک تیکش مردا انجام میدادن یک تیکش زنها انجام میدادن دامن میزنه و خلاصه که این اسم هم حتی باید روش بازنگری انجام بشه که هم بحث شکار و گردآورندگی رو داشته باشه، هم حالت دو شقه بودن، دوگانه بودند نداشته باشه که به اون کلیشه های و اون تصورات منسوخ شده علمی بخواد دامن بزنه. اصلا فلسفه این مقاله همین بوده، برای همین نوشتنش که یه تجدید نظری داشته باشیم روی کارهای علمی پژوهشی یا تصورات خودمون که زنان ذاتاً ظریف و لطیف و مردا وحشی هم میرفتن شکار. خلاص این مقاله به پایان رسید. این شورت ویدیو رو که عکسش اینجا میذارم توی کارت های بالای ویدیو هم قرارش میدم. این شورت ویدیو رو من دیروز گذاشتم در پاسخ به یکی از کامنت ها و باز هم مقاله با این تم هست، باز هم کتاب با این تم هست، هم روی جنبه فرهنگ انسان‌های نخستین بخوایم بخونیم، هم در رابطه با سبک زندگی و تکامل و فرگشت و اینا بخوایم بخونیم. کتاب‌های خوبی وجود داره، هم به انگلیسی هم به فارسی. فهرستی که توی کپشن این شورت ویدیو گذاشته بودم رو تو کپشن این ویدیو هم میذارم که اگر کسی خواست تحقیق کنه، خودش بره اینا رو مطالعه بکنه، منابع کافی در دسترس داشته باشه.
ممنون که تا اینجای کار با من همراه بودید. من توی چنلم یک پلیلیست مطالعات زنان و جنسیت دارم، یه پلیلیست ریاکت دارم که روی مسائل اجتماعی مرتبط با زنان من بر اساس کتاب‌هایی که میخونم و معرفی میکنم دیدگاه‌ها و نقطه نظرها و ویدیوهایی که توی فضای مجازی وجود داره رو نقد و بررسی میکنم و بهشون پاسخ میدم. پس حتما از این دوتا پلیلیست من حمایت کنین. لایک، کامنت، سابسکرایب و فعال کردن زنگوله چنلم یادتون نره. من به حمایت شما احتیاج دارم. همچنین یه دونیشن لینک هم احتمالاً بذارم توی کپشن. اگر این لینک وجود داشت ممنون میشم که هر کی هر چقدر کرمشه از من و فعالیت‌های چنلم حمایت کنه. شما چه مقاله علمی تو حوزه تاریخ، جامعه شناسی، باستان شناسی، تو این فیلد مردم شناسی، اگر مقاله علمی هست که دوست دارین در موردش ویدیو بسازم، اسم و موضوعش رو توی کامنت ها برای من بنویسین، من براتون ویدیو میسازم. خلاصه که ممنون که حوصله کردین و تا آخر ویدیو با من همراه بودید. تا ویدیوهای بعدی، روز شبتان خوش.